سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. دیدید تو بعضی از تدوینا با سرعت فیلم بازی میکنن، یعنی سرعت فیلم به صورت نرمال داره پخش میشه و یه دفعه سرعتش به صورت آهسته در میاد و همینطوری جلو میره و مجدد سرعتش به حالت نرمال برمیگرده. این ویدیو رو ببین. امروز میخوام بهت این تکنیک رو یاد بدم که بهش میگن اسپید رمپینگ. پس حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من و پلیلیست پریمیر حرفه‌ای خیلی خوش اومدین. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر بلد هستم و بهت یاد میدم تا بتونی به یه تدوینگر حرفه‌ای تبدیل بشی. نکته‌ای که برای درست کردن این افکت خیلی مهمه اینه که وقتی میخوای ویدیو تو توی حالت اسلو موشن تدوین کنی، موقع ضبط کردنش هم اونو باید با فریم ریت بالاتری ضبط کنی. یعنی 60 فریم بر ثانیه یا اگه میتونی 120 و 240 فریم بر ثانیه اونو ضبط کنی و هرچی بتونی با فریم ریت بالاتری اونو ضبط کنی. قطعا موقع تدوین توی حالت اسلو موشن هم میتونی حالت بهتر و جذابتری دریافت کنی. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و استارت کارو با هم دیگه بزنیم. این ویدیوی من 120 فریم بر ثانیه هست و فیلمو با هم دیگه میبینیم و نشانگر تایملاینمون اونجایی که میخوایم سرعت ویدیومون کم یا حالت اسلو موشن بشه قرارش میدیم. ویدیومون رو با هم دیگه میبینیم. بسیار عالی. و اینجایی که اولین مشت رو میزنه فکر میکنم جای مناسبی باشه برای این کار. اینجا خوب هستش. من میرم قبل اینکه مشت بزنه این نشانگرمون رو قرارش میدم. خب یکم من زوم میکنم روی تایملاینمون و از این قسمت میتونم یکم لاین اولمون رو بزرگتر کنم یا اینکه کلید آلت رو از روی کیبورد نگه دارم و اسکرول موس رو اگه به بالا و پایین ببرم این لاین رو میتونیم بزرگ و کوچیک کنیم. بسیار عالی. حالا من یکم پایین ترم میارم چون با صدا فعلا کاری نداریم و اونو بزرگترش میکنم تا حالت بهتری پیدا کنه. توی مرحله بعدی روی این FXی که اینجا هست بعد یه رایت کلیک کنیم و از گزینه تایم رمپینگ روی اسپید کلیک کنیم. و الان این خطی که به ما نشون میده خط سرعت ما هستش. اگه یادتون باشه تو ویدیوهای آموزشی قبلی که الان لینکش هم بالای صفحه براتون قرار میدم، ما یه لاینی مثل این برای صدامون داشتیم که هرچی اونو بالاتر میبردیم صدامون بیشتر میشد و هرچی اونو پایینتر میبردیم صدامون کمتر میشد. اینجام دقیقاً به همون حالت هست. الان سرعت نرمالمون روی 100% هست و اگه من این خط رو بیارم پایین میبینیم یه درصدی اون پایین داره مینویسه که کم میشه و سرعت ویدیومون هم در این حالت کمتر میشه و اگه من اونو بالا ببرم سرعت ویدیومون تندتر میشه و یه حالت سریعتری ویدیومون پخش میشه. الان مثلا من میارم اونو بالاتر قرارش میدم روی مثلا 130 میذارم و ویدیومون رو که پلی کنم میبینیم با سرعت خیلی بالاتری اونو برای ما پخش میکنه. بسیار عالی. مجدد نشانگرمون رو میبرم اونجایی که میخواستیم سرعت ویدیومون رو کم کنیم و این خط رو میارم روی 100% که سرعت نرمالمون بود. همونطور که میبینیم وقتی روی حالت 100% گذاشتم طول ویدیومونم بیشتر شد چون اونو با حالت تند ما پخش میکردیم، طول ویدیومون کمتر شده بود و الان که روی حالت نرمال گذاشتیم طبیعتاً طول ویدیومون بیشتر میشه و وقتی روی حالت اسلو موشن هم باشه مجدد طول ویدیومون بیشتر میشه. اینو اگه یادتون باشه من رایت کلیک اینجا کنم توی اسپید دیوریشن هم داشتیم و اگه من روش کلیک کنم اینجا هرچی سرعت ویدیومون رو بیشتر کنیم این دیوریشن یا زمان ویدیومون که الان مثلا 8 ثانیه هست کمتر میشه. من اینو میذارم روی 200 و میبینیم طول ویدیومون 4 ثانیه شد و اگه اینو کمتر کنم و یه حالت اسلو موشنی بهش بدم میبینیم که زمان ویدیومون تقریبا 2 برابر شد و طول ویدیومون بیشتر شد. من میبرم اونجایی که میخوایم سرعت ویدیومون رو کم کنیم قبل اینکه این مشت رو بزنه
بسیار عالی. و از اینجا میخوایم سرعت ویدیومون یه حالت اسلو موشنی پیدا کنه، پس اینجا باید یه نقطه‌ای بذاریم که از اینجا به بعد رو بتونیم سرعتش رو کم کنیم. اگه یادتون باشه میتونستیم این کار رو با 2 تا روش انجام بدیم. اگه من کلید کنترل رو از روی کیبورد نگه دارم، اینجا کنار نشانگر موسمون یه علامت مثبتی به وجود میاد و اگه کلیک کنم اینجا یه نشانه و یه نقطه‌ای برامون میذاره. یا اینکه من کنترل زد رو از روی کیبورد میزنم، میتونستیم با یه روش دیگه ای که استفاده از این ابزار پن تولمون بود این کار رو انجام بدیم و هر جایی از این خط که من کلیک کنم اونجا برای ما یه نقطه یا یه نشانه ای میذاره و میتونیم اینجا ادیت کارمون رو انجام بدیم. من مجدد کلید کنترل زد رو میزنم تا این نقطه هامون برداشته شه و با این نقطه الان ما کار داریم. وقتی اینجا نشانمون رو گذاشتیم، مجدد ابزار سلکشن تولمون رو انتخاب میکنیم یا کلید وی رو اگه من از روی کیبورد بزنم این ابزارمون انتخاب میشه و از اینجا میخوایم سرعت ویدیومون یه حالت کم یا اسلو موشنی بشه. چون ویدیومون 120 فریم هست، بیشترین حدی که ما اونو میتونیم اسلو موشن کنیم تا 24 فریم بر ثانیه هست. پس این خط رو من روی 24 قرار میدم، 24% تا اونو به حالت 24 فریم بر ثانیه برای ما در بیاره. حالا یه بار بریم ویدیومون رو از اول ببینیم به چه صورتی در اومد. من ویدیومون رو پلی میکنم و اونو با هم دیگه میبینیم. بسیار عالی. و دیدیم که از اون نقطه‌ای که ایجاد کرده بودیم سرعت ویدیومون یه حالت اسلو موشن یا کمی شدش. اگه دقت کنید اینجا یه دفعه این حالت اسلو موشن به وجود اومد و برای اینکه این حالت رو یه ذره نرمتر و قشنگتر کنیم روی این نشانگرمون میتونیم کلیک کنیم. اینجا از 2 تا قسمت تشکیل شده. من قسمت سمت راستش رو با یک کلیک و درگ به سمت راست میبرم. همونطور که میبینید توی پنجره پروگراممون هم داره نشون میده اون تایم ویدیومون و زمانی که ما داریم جلو میبریم و میتونیم مثلا تا یه تایمی اونو قرار بدیم و اینجا یه حالت شیبداری میشه و خیلی حالت قشنگتر و روونتری الان برای ما این حالت رو اسلو موشن میکنه. و اگه روی این خط و مماسم من یکم بازی کنم میتونم اونو به حالت منحنی و کروی در بیارم. میبینید که وقتی اونو کشیدم به سمت چپ این لبه های کارمون هم یه حالت منحنی یا کربی پیدا کرد و الان دیگه فیلممون به صورت یه دفعه اسلو موشن نمیشه و خیلی نرمتر و روونتر فیلممون به حالت اسلو موشن در میاد. من فیلممون رو مجدد پلی میکنم و ببینیم به چه صورتی در اومد. بسیار عالی. و دیدیم که الان خیلی حالت روونتر و نرمتر این حالت اسلو موشن رو به ما دادش. حالا اگه من این خط رو بیارم پایین تر از 24% و مثلا روی 8% یا 7% بذارم، چون تعداد فریم های خیلی کمتری به ما نشون میده، ویدیومون یه حالت گیر و لگی پیدا میکنه و نباید اونو برای ویدیوهای 120 فریم بر ثانیه کمتر از 24% قرار بدیم. من ویدیومون رو پلی میکنم تا برای شما کاملا مشخص بشه و ببینین ویدیومون به چه صورتی در میاد. همونطور که میبینیم ویدیومون خیلی حالت اسلو موشنی پیدا کرد برای چون فریم های خیلی کمتری داره. بین فریم های حالت گیر و لگی ممکنه پیدا کنه. پس بهترین حالت برای ویدیوهای 120 فریم بر ثانیه همون 24% یا 24 فریم بر ثانیه هستش. من میذارم روی 24% و میریم جلوتر. اونجایی که میخوایم ویدیومون مجدد به سرعت نرمال پخش رو هم انتخاب میکنیم و همین حالت رو به صورت برعکس انجام میدیم. مثلا من میرم جلوتر و اینجا که مشتش برمیگرده رو من میخوام مجدد ویدیومون به حالت نرمالمون برگرده. اینجا رو با استفاده از کلید کنترل و یک کلیک موس یه نشانه ای میذارم سمت راست ویدیومون، سرعتش رو برمیگردم روی حالت نرمالمون که 100% بود. حالا برای اینکه نرمترم یه اتفاق اسلو موشن بیفته، از این نشانگرمون سمت راستش رو به سمت راست ویدیومون یکم من میکشم و با این خط مماسمونم بازی میکنم تا اینجا یه حالت نرمتر و کرفتری پیدا کنه و ویدیومون به صورت خیلی قشنگتری در بیاد. من مجدد ویدیومون رو پلی میکنم با هم دیگه ببینیم به چه صورتی در اومد.
و بسیار عالی رو دیدین که به چه زیبایی اینجا سرعت فیلممون به حالت اسلو موشن در اومد و مجدد به حالت نرمالش برگشت. اگه خواستین جای این اسلو موشن ها رو هم تغییر بدید به راحتی اگه بین این دوتا نشانگر بریم میتونین اونا رو جابجا کنین و مجدد روی پنجره پروگرام هم بهتون موقعیت فیلم رو نشون میده. مثلا من میتونم این دوتا رو یکم جابجاش کنم و یا هر کدوم از اونا رو طولش رو کم و زیادتر کنم تا حالت اسلو موشن اون به صورت قشنگتری در بیاد و هر جایی که دیدیم مناسب پروژمون هست میتونیم اونو قرارش بدیم. و برای قشنگی کارمون هم حالا مثلا میتونیم یه تیکه دیگه از فیلممون هم این حالت رو در بیاریم. من میرم جلوتر و اینجا که یه حالت مشت آخرش رو میزنه میخوام یه حالت اسلو موشن اینجا هم انجام بدم. پس نشانگرمون رو میارم قبل اینجا قرارش میدم، کلید کنترل رو از روی کیبورد میزنم و اینجا یه نقطه یا نشانی قرار میدم. سرعت ویدیومون رو میارم روی 24% یا 24 فریم بر ثانیه میذارمش. با استفاده از این نشانگرمون اونو با حالت نرمتری در میاریم و شیبدارش میکنیم. این مماسمون هم یکم میچرخونیمش تا حالت کروی پیدا کنه و از اون سمت هم مجدد مثلا تا جایی که این مشتشو زد و به حالت ایستاده و نرمالش برمیگرده. ما میخوایم سرعت ویدیومون رو به صورت نرمالش در بیاریم. مجدد اینجا کلید کنترل رو من سریع میزنم تا یه نشانه‌ای برامون ایجاد کنه. سمت راستش رو میبرم بالاتر تا حالت سرعت نرمالمون که 100% هست قرارش میدم. بسیار عالی. از این نشانگرمون یکم سمت راستش رو تغییر میدم مکانشو و این مماسمونم یکم میچرخونم تا حالت خیلی نرمتری پیدا کنه. بریم ویدیومون رو از اول ببینیم به چه صورتی در میاد. بسیار عالی و دیدین که به چه قشنگی توی 2 مرحله این حالت اسلو موشن رو برای ما درست کرد و میتونین حالا بر اساس سناریویی که دارین این جای اسلو موشن ها رو هم تغییر بدین تا ویدیوتون به بهترین شکل ممکن در بیاد. البته یه دقتی هم کنین اینجا چون فریم ریت ویدیومون بالا هستش ممکنه برای سیستمایی که ضعیف هستش یه مقداری لگ اینجا ایجاد کنه و اگه سیستمتون قوی باشه طبیعتا خیلی مشکلی نداره. خب اینم از تکنیک اسپید رمپینگ که با هم دیگه کار کردیم و دیدیم به چه راحتی میتونیم با سرعت ویدیومون بازی کنیم و اونو به حالت جذابتری درش بیاریم. حتما توی سناریوهای مختلف از این تکنیک استفاده کن تا کامل روش مسلط بشی و اگرم تازه داری با نرم افزار پریمیر آشنا میشی من لینک پلیلیست آموزشی 0 تا 100 پریمیر رو برات بالای صفحه قرار میدم و میتونی بری دوره آموزشی رو ببینی تا کامل با این نرم افزار آشنا بشی و ازش لذت ببری. اگر از این ویدیوی آموزشی منم خوشت اومد حتما اونو لایکش کن، کانال منم سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی هم که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به پریمیرم علاقه داره حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیوی آموزشیمون رو دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوی آموزشی بعدیمون. خدا نگهدار.